به نام خدا. سلام دوستان، محسن آهنی هستم. امیدوارم که حالتون خوب باشه و شاد و سرحال باشید و امیدوارم که تمرینات جلسه قبلی رو انجام داده باشید. چرا؟ چون که اگر تمرین نکرده باشید، من حرکاتی که بهتون آموزش دادم، این جلسه رو یه مقدار سخت‌تر میشه. چرا؟ چون دقیقا ما داریم گام به گام پیش میریم. پس اگر که میخواییم فقط به عنوان بیننده این ویدیو نباشید و دوست دارید این تکنیک ها رو یاد بگیرید، کیک بوکسینگ رو یاد بگیرید، باید با من همراه باشید و سعی کنید دقت کنید، وقت بگذارید و تمرین کنید. شما میخواین که کار بکنید این رشته رو برای سلامتیتون، برای لذت بردن از این ورزش، ضمن اینکه هم قوی تر بشید، هم کاهش وزن داشته باشید و اعتماد به نفستون بره بالا و تناسب اندام نسبی بهتری داشته باشید. اون دیگه به شما بستگی داره که چقدر بخواید کار بکنید، تلاش بکنید، وقت بگذارید. میخوام که ضربه مستقیم رو بهتون آموزش بدم که از دیدگاه خیلی ها بسیار ساده است، ولی نکته های ریز خودش رو داره. اگر که میخواید یاد بگیرید بیشتر دقت بکنید. اگر هم که تمایل ندارید، فقط دوست دارید ظاهر اون ضربه رو داشته باشین، که خب هیچ. بنابراین با من همراه باشید. من ضربه مستقیم رو میخوام بهتون بگم. اول ضربه جب یا هم ضربه چپ زدن یا دست جلو. باز این اول جلسه من بهتون بگم که دوستانی که راست دست هستن، دست راست پای راستشون عقب بود، چپ دست ها گاردشون بالعکسه. دقت کنید، من روی گاردم میستم، گارد بالا، حفظ اون حالت پوشش بدن و سر صورت. من حالا ضربه چپمو مستقیم میزنم. به آرامی ضربتون رو بکشید. دوستان توجه بکنید، ضربه چپی که میزنید از عضلات شانه‌تون کمک بگیرید. دستتون حالت نرمش کششی. چجوری حرکت کشش انجام میدید؟ شونه ها رو میکشید به سمت جلو. این هم همینه. گاردتون بالا بشه. ضربه چپ رو روبروی پیشونه خودتون میزنید. به آرومی از حرکت شونه کمک میگیرید. سعی کنید دامنه حرکتیتون کامل باشه. یعنی چی؟ یکی داره ضربه میزنه، من اینجا ایستادم روبروی حریف یا روبروی کیسه، ضربه چپمو میزنم. این نباشه. سعی کنید از حرکت شونتون کمک بگیرید. قشنگ شونه رو بکشیم به سمت جلو و شونه مخالف به سمت عقب برمیگرده. دقیقا تصور کنید الکلنگ حالت عمودی حرکت داره، شما حالت افقی، الکلنگ حالت افقی. شما در این ضربه چپتون رو میزنید، شونه مخالف میره عقب. ضربه راست میزنید، تو این زاویه بهتون بگم، ضربه راست میزنید، شونه چپ میره عقب. یعنی این دوتا شونه، حرکتای شانهاتون، حرکتای کمرتون، همون عضلات ناحیه کور، این مجموعه باید با همدیگه کامل باشه، همکاری داشته باشه و هماهنگ باشه که بتونید یک ضربه قوی شما پیاده بکنید. حالا شروع میکنید دوباره ضربه چپ رو من زدم. یه نکته دیگه هم که من خدمتون بگم، یک بوکسور یا یک کیک بوکسور عضلاتش رو منقبض نمیگیره. چرا؟ چون من اگه عضلاتم منقبض بگیرم خیلی زود خسته میشم، بعد این مقدار کار کردن خسته میشم، گاردم رها میشه و ممکنه ضربه بخورم، آسیب ببینم. پس باید یاد بگیریم ریلکس کردن عضلات رو. به مرور با تمرین شدنیه. جلسات اول، شاید ماه اول، کسی بخواد گاردش رو بگیره، یه موقع است که چاقه، میخواد خودش رو جمع بگیره، سخت بشه. یکی لاغره، یکی عضلات زیر بغلش درشته. باید سعی بکنیم که اون حالت گاردمون رو جمع‌تر بگیریم، به مرور تمرین بکنیم، حداقل از اون حالت باز خودمون رو تغییر بدیم به سمت گارد جمع و بسته. شدنیه، فقط باید دقت بکنید. دقت کنید، گوش کنید و تمرین بکنید. پس ضربه چپ رو شروع میکنیم با هم زدن. بلند شیم بیستیم، بله، گارد بالا. تو آرامی خواهشم، خیلی آروم، انگار داری نرمش کششی انجام میدید. نه عجله بکنید، نه سرعتی بزنید، نه قدرتی، خواهشم، چون آسیب میزنید به خودتون. باید آروم تکرار بکنیم
یواش یواش تدریجی تسلط پیدا کردیم، سرعت و قدرت میره بالا. گارد بالا با شمارش من. روی همون گارد پاها را چک بکنید. یک، دو، سه، چهار، پنج. زاویه رو تغییر میدم. حتما سعی کنید دست چپتون رو تا جای ممکن بکشید. جلسات اول سخته، شونتون اذیت میشه، خسته میشه، ولی انجامش بدید، مطمئن باشین درست میشه. گارد بالا، یک، دو، سه، چهار، پنج. دست چپ رو یه مقدار کار کردیم، میریم دست راست، یا همون دست عقب یا رایت هند. پس دست جلو جب، دست عقب رایت هند. اگر گارد کسی مخالف باشه لفت هند جب میشه. دست جلو یا همون دست عقب، من میگم ساده تر میگم راست دست ها، چپ دست ها همی که گفتم عکس من میشه. انجام دست راست یا دست عقب خیلی مهمه. نکتهش یا پیچیدگیش، پیچیدگی نداره، یه مقدار دقت بکنید. خیلی مهمه انتقال نیرو. زمانی که من روی گارد ایستادم، انتقال نیرو با من انجام بدین. پای راست منو چک بکنید، ببینید انتقال نیرو از پاشنه پای راست شروع میشه. یعنی پاشنه پای راست من میچرخونم به سمت راست، یک مقدار پاشنه رو میارم بالا روی سینه پا، ببینید یه مقدار. بعضی از دوستان پاشنه اینقدر میگیرن بالا ضربه میزنن، لزومی نداره. ما چرا این کارو میکنیم؟ ما سطح مقطع پا رو کم میکنیم روی سینه پا، به خاطر اینکه سهولت داشته باشیم توی چرخش راحت تر ضربمون رو بزنیم. پس پاشنه رو یه سانت دو سانت یه مقدار بیارید بالا هنگام ضربه زدن. به سمت خارج منتقل میشه نیرو به منطقه کور، لگن و باسن، کمر، میچرخونیش. ببینید یک با هم دیگه حرکتی که من انجام میدم، شونه چپ من میره عقب، شونه راست من میره. یعنی انتقال نیرو پاشنه پای راست، چرخش به سمت بیرون، لگن باسن، شونه راست و در آخر ضربه مشت. شونه چپمونم که توضیحی که دادم همون حالت تعلق و لنگ افقی مانم، به سمت عقب حرکت داده میشه. دقت بکنید، من باز میگم تکرار میکنم، انجام بدید که فراموش نکنید. پس اول پاشنه پای راست را به سمت راست میچرخونم، چرخش لگن باسن، شونه راست و ضربه برش میگرد. حالا با هم انجام میدیم. گاردتون بالا، بیستین. اینم همینطور به آرامی، خیلی آروم تکنیک ها رو انجام بدید و هی سعی کنید عین تکرار بعضی وقتا خودتون رو استاپ کنید، نگه دارید همون حالت، چک بکنید من عضلاتم محکم نگرفته باشم، بی خودی انرژی مصرف نکنم. بدنتون رو لخت بگیر، ریلکس بگیر. گارد بالا، با آرامی از پاشنه پا شروع میشه. یک، دو، سه، چهار، پنج. من جهتم رو عوض کنم. ضربه راست که میزنید به دلیل اینکه پای راستتون چرخش داره روی زمین، شاید برای خیلی پیش اومده، اینا همه توضیحاتی که من میدم بر اساس 25-6 سال تدریس و تجربه من هست. جلسات اول ضرباتی که میزنن به خاطر چرخش پا، هی پاشون سر میخوره میره عقب. خب وقتی پا بره عقب طول پا زیاد میشه دیگه، جلسه اول توضیح دادم. تکنیکتون یه مقدار خراب میشه، اون قدرت و اون استحکامتون میاد پایین، اون تسلطتون میاد پایین. هر چند تایی که دست راست ضربه زدین پاهاتون رو چک کنید. اگر پای من سر خورد، ببینید من چند تا ضربه میزنم هی پای من سر میخوره میره عقب. اگر پاهاتون سر خورد پا رو چک کنید، پا رو درست کنید. پا
کنترلش کنید، طول عرض پا رو حفظ کنید، دوباره بیستید. هر دو تا سه تا چهار تا ضربه که زدید حتما پاهاتون رو چک کنید. بازم تاکید میکنم اینا مال جلسات اوله، مال ماه اول، شاید ماه دوم، ولی مطمئن باشی بعد جا میفته براتون، عشان ملکه ذهن میشه. خب داشتیم جهت انجام میدادیم، گارد بالا، با هم انجام میدیم با شمارش من. 1 2 همین حالا پاتون چک کنید، ببینید پای راست چرخشش کامله، چرخش عضلات ناحیه کور، شونه چپتون آیا عقب هست و سرتون پایین و روبرو هست آیا، اینا همه را دقت بکنید. بریم یه ضربه دیگه باز چک بکنید چون خیلی مهمه. ضربه بعدی یه نکته اینه که قرار ضربه رو بزنید روبروی پیشونی خودتون. بعضی از دوستان اوایل کار وقتی میخوان ضربه رو بزنن روبروی شونه هاشون میزنن. حساب کنید من شونه چپ شونه راست، مطمئنا سر حریف اینقدر نیست، درسته؟ خب ضربه هاتون یادتون باشه محل تلاقی اون ضربه که میزنید روبروی پیشونی خودتونه. یعنی چی؟ این ضربه چپ من، این ضربه راست من، درسته؟ روبروی شونه هم هست دیگه، روبروی شونه ها. این دوتا رو بذارید روی هم، بیارید بالا، دقیقا روبروی پیشونیتون میشه، درست رو متوجه شدین؟ ببینید این چپ این راست، این دوتا رو میذاریم روی هم دقیقا روبروی پیشونی من، یعنی ضربه چپ من یه مقدار منحرف میشه به سمت راست و ضربه راست من اگر روبروی شونه هم باشه اونم یه مقدار میاد به سمت چپ. این دقیقا حالت من میشه، حالت ضربه دست میشه که با استفاده از چرخش شونه، چرخش کمر درست میشه دقیقا. پس زاویه رو سعی کنه تفس کنه. شما اگر که بتونید روبروی یک آینه قدی اگر داشته باشید در منزل تمرین بکنید خیلی بهتره. چرا؟ چون خودتون رو میبینید، میتونید پاهاتون رو چک بکنید، حرکتای شونه و ضمن اینکه ضربه که میزنید دقیقا روبروی پیشونی خودتون رو بزنید، نه پایین بزنید نه باز بزنید. دو ضربه رو، ضربه دست جلو یا چپ یا دست عقب راست، این دو ضربه رو حالا یه مقدار زاویه جمع‌تر و متمرکزتر انجام میدم که قشنگ حرکت شانه ها رو نگاه بکنید، حتما دقت بکنید. دستی که داره ضربه میزنه و شانه مخالف که به سمت عقب میره، هر دوتاشو با من تکرار بکنید و دقت بیشتر بکنید، با من باشید. این هم همون حالت که گفتم، دقت کنید من زمانی که ضربه چپامو دارم میزنم شونه چپامو میکشم به سمت جلو، شونه راستم میاد به سمت عقب، دقت کنید. ضربه مش رو بره پیشونی، شونه چپ کشیده، شونه راست یک مقدار به سمت عقب. دست راست، البته دست راست رو فراموش نکنید، چرخش پای راست و چرخش کمر داشته باشید. شونه چپ من میاد در. یه نکته دیگه دوستان، یادتون باشه این آرنج نرق، دندتون خالی نشه، ضربه نخورید. پس این نیست، آرنجتون هم باز نباشه. روز جلسه اول من گفتم ساعد و بازوتون دندتون رو باید پوشش میده. یکی از ایرادایی که خیلی پیدا میکنن هنگام شده زدن که اون اول توضیح میدم خدمتتون، یا کیسه یا مبارزه، ضربه که میزنن دست مخالفشون میفته یا باز یا دندهاشون رو باز نگه. سعی کنید پوشش کامل باشه، دقت کنید پس این نباشه. تو صحبت ها من گفتم شادو زدن. شادو چیه؟ شادو یعنی همون سایه، سایه زدن، اصطلاحاً مبارزه با حریف خیالی، حریف فرضی. یعنی شما دارین با یکی کار میکنید، ذهنی تصور میکنید که دارید با یکی مبارزه میکنید و یکی از تمرینات اصلی بوکس و کیک بوکسینگ هست. بنابراین با شادو زدن خیلی ما کار داریم، خیلی.
فقط حواستون باشه زمانی که دارید ضربه میزنید اوایل کار تا زمانی که تسلط پیدا نکردید زیاد محکم ضربه نزنید، چون ممکنه آرنجتون مفاصلتون آسیب ببینه. تا زمانی که اون چرخش ها درست نشده شادو زدن به صورت آروم آهسته باشه، تدریجی زیادش بکنید. حواستون هم باشه این مورد هم من بگم، شما فکر کنید که توی راه رو بسیار باریک ایستادید، عرض راه رو بسیار کم هست، یعنی حدوداً به اندازه عرض شونات. شما اگر بخواید ضربه بزنید مطمئناً اگر آرنجتون رو باز کنید و ضربه بزنید به دیوار این راه رو گیر میکنه. پس بنابراین سعیتون این باشه که آرنج ها همون طبق جلسه اول که من گفتم ساعد هاتون موازی باشه. باز هم توی پرانتز، خیلی از بوکسورها، خیلی از کیک بوکسورها، فایترها، قهرمانها گارداشون رو شاید باز بگیرن، آرنج هاشون باز باشه. میبینید پیش خودتون اشتباه فکر نکنید، این چیزی که من دارم میگم اصول پایه است، اصول بیسیک این رشته است که اول کار میخواین یاد بگیرید و تمرینش کنید که بهتر بشه. پس سعی کنید که آرنجتون رو باز نگیرید، به مرور تسلط پیدا کرد میتونید اون گاردتون رو سلیقه‌ایش کنید، بر اساس اون تکنیک ها تبخوری که دارید میتونید بهتر بشه. پس گارد جمع، ضربه‌ای که میزنید آرنج از بیرون نیاد، دقیقاً آرنج در راسته شونه، دست راست هم به همین صورت، ببینید. پس این سعی کنید این نشه، این حالت نشه، یا چپتون هم همینطور. آرنج ها جمع باشه در مسیر درست، ضربه رو بزنید و جمع بشه، چه دست راست چه دست چپ. حالا یه مروری بکنیم برای جلسه قبل، اونایی که تازه دارن این ویدیو رو میبینن، جلسه دومون رو میبینن. حرکت چهار جهت رو من توضیح دادم، اگر کسی میخواد که ببینه میتونه دنبال کنه ویدیو اولو از طریق حالا اینستاگرام یا یوتیوب سرچ بکنه ببینه. حرکت به چهار جهت قرار شد، وقتی من میام جلو پایی که اولی یه گام میاد به سمت جلو، پایی که به سمت عقب میخوام برم اون پایی که اوله، پای راست من میره عقب و پای بعدی کشیده میشه. ببینید یک دو، از پهلو من انجام میدم، روی گارد میستید، اینا رو تمرین بکنید. یه گام میرید جلو، پای بعدی کشیده میشه، پای راست میره عقب زمانی که میخواییم به سمت عقب. اینا رو چون تمرین کردید باز با هم دیگه مرور میکنید، با من انجام بدید که یه مقدار ذهنیتتون بیشتر شه و ایراداتون برطرف بشه. گارد بالا، شماره یک میریم جلو، دو میایم عقب، یک دو، یک دو، یک دو، یک دو. عرض حرکت میکنیم، به سمت چپ اول حرکت میکنیم، شماره یک سمت چپ، دو سمت راست، یک دو، یک دو، یک دو، یک دو. پس به همون نسبت پاهاتون رو کنترل کنید، طول و عرض حفظ میشه. اصلا نباشید دوستان، جلسه امروزمونم تموم شد. من یه موردی خدمتون بگم، ضربه چپ و راستی که کار کردیم لطفاً با همدیگه فعلا نزنید تا جلسه بعدی، مطمئناً با همدیگه کار میکنید. فعلا ضربه چپ و راستتون رو تک بزنید، ده تا چپ ده تا راست، ده تا چپ ده تا راست، به همین صورت برید بالا. با همدیگه نزنید چون هماهنگیش خیلی مهمه، تا جلسه بعدی با همدیگه تمرینش بکنید. ممنون از اینکه وقت گذاشتید، از طریق اینستاگرام میتونید با من در ارتباط باشید با ایدی محسن و هنی. مرسی.